شبی دل بود و دلدار خردمند، دل از دیدار دلبر شاد و خرسند. که با بانگ بنان و نام ایران، دو چشمم شد ز شور عشق گریان. چو دلبر شور اشک شوق را دید، به شیرینی ز من مستانه پرسید. بگو جانا که مفهوم وطن چیست، که بی مهرش دلی گر هست دل نیست. زیر پرچم ایران نشستیم و در را جز به روی عشق بستیم. به یمن عشق در ناب سفتیم و در وصف وطن این گونه گفتیم. وطن یعنی درختی ریشه در خاک، اصیل و سالم و پر بهره و پاک. وطن خاکی سراسر افتخار است، که از جمشید و از کی یادگار است. وطن یعنی سرود پاک بودن، نگهبان تمام خاک بودن. وطن یعنی نژاد آریایی، نجابت، مهرورزی، با صفایی. وطن یعنی سرود رقص آتش، به استقبال نوروز فرحوش. وطن خاک اشو زرتشت جاوید، که دل را میبرد تا اوج خورشید. وطن یعنی اوستا خواندن دل، به آیین اهورا ماندن دل. وطن شوش و چغازنبیل و کارون، ارس زاینده رود و موج جیهون. وطن تیر و کمان آرش ماست، سیاوش های غرق آتش ماست. وطن فردوسی و شهنامه اوست، که ایران زنده است هنگامه اوست. وطن آوای رخش و بانگ شبدیز، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن شیرین خسرو پرور ماست، صدای تیشه افسونگر ماست. وطن چنگ است بر چنگ نکیسا، سرود باربدها خسرو آسا. وطن نقش و نگار تخت جمشید، شکوه روزگار تخت جمشید. وطن را لاله های سرنگون است، ز یاد آری و برزن به خون است. وطن منشور آزادی کوروش، شکوه جوشش خون سیاوش. وطن خرم ز دین بابک پاک، که رنگین شد ز خونش چهره خاک. وطن یعقوب لیث آرد پدیدار، و یا نادر شه پیروز افشار. به یک روزش طلوع مازیار است، دگر روزش ابو مسلم به کار است. وطن یعنی دو دست پینه بسته، به پای دار قالی ها نشسته. وطن یعنی هنر، یعنی ظرافت، نقوش فرش در اوج لطافت. وطن در هیهی چوپان کرد است، که دل را تا بهشت عشق برده است. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن شکاری. وطن یعنی بلوچ با صلابت، دلی عاشق نگاهی با مهابت. وطن یعنی خروش شروخوانی،
ز خاک پاک میهن دیدبانی. وطن یعنی بلندای دماوند، ز قهر ملتش ضحاک در بند. وطن یعنی سحند سرفرازی، چنان ستار خوانش پاک بازی. وطن یعنی سخن، یعنی خراسان، سرای جاودان عشق و عرفان. وطن گلواژه های شعر خیام، پیام پرفروغ پیر بسطام. وطن یعنی کمال الملک و عطار، یکی نقاش آن یک محو دیدار. در این میهن دو سیمرغ است در سیر، یکی شاهنامه دیگر منطق الطیر. یکی من را ز دشمن میرهاند، یکی دل را به دلبر میرساند. خراسان است و نسل سربداران، ز جان بگذشتگان در راه ایران. وطن خون دل عین الغزات است، نیایش نامه پیر هرات است. وطن یعنی شفا، قانون، اشارت، خرد بنشسته در قلب عبارت. نظامی خوش سرود آن پیر کامل، زمین باشد تن و ایران ما دل. وطن آوای جان شاعر ماست، صدای تار بابا طاهر ماست. اگرچه قلب طاهر را شکستند، دو دستش را به مکر و حیله بستند. ولی ماییم و شعر سبز دلدار، دو بیت طاهر و هیهات بسیار. وطن یعنی تو گنجینه راز، تفاعل از لسان الغیب شیراز. وطن آوای جان می پرستان، سخن از بوستان و از گلستان. وطن دارد سرود مثنوی را، زلال عشق پاک معنوی را. تو دانی مولوی از عشق لبریز، نشد جز با نگاه شمس تبریز. مرا نقش وطن در جان جان است، همان نقشی که در نقش جهان است. وطن یعنی سرود مهربانی، وطن یعنی شکوه همزبانی. وطن یعنی درفش کاویانی، سپید و سرخ و سبزی جاودانی. به پشت شیر خورشیدی درخشان، نشان قدرت و فرهنگ ایران. ز عطر خاک پاشکش گر شوی مست، کویر لوت ایران هم عزیز است. وطن دارالفنون میرزا تقی خان، شهید سرفراز فین کاشان. وطن یعنی بهارستان مصدق، حضوری بی ریا چون صبح صادق. ز خاک پاک ما پروین بخیزد، بهار آن یار مهرآیین بخیزد. که از جان ناله با مرغ سحر کرد، دل شوریده را زیر و زبر کرد. وطن یعنی صدای شعر نیما، تنین جان فزای موج دریا. ز دریای وطن خیزد همی در، چو آژیر و چو دریادار بایندر. وطن یعنی خزر، صیاد، جنگل، خلیج فارس، رقص نور، مشعل. وطن یعنی تجلیگاه ملت، حضور زنده آگاه ملت. وطن یعنی دیار عشق و امید، دیار ماندگان نسل خورشید.
کنون ای هموطن، ای جان جانان، بیا با ما بگو پاینده ایران، پاینده ایران.